بچه‌ها سلام، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها این جلسه ما در قسمت 4 از فصل 5 هستیم، در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه ما فرض تعهدیه. فرض تعهدی چی میگه؟ فرض تعهدی یا حالا یه سری جا هم نوشتن مبنای تعهدی که جفتش درسته. فرض تعهدی یه فرضه ولی یه مبنا در حسابداری هم هست که در آینده بیشتر بهتون توضیح میدم. فرض حسابداری میگه که تمامی درآمدهای یک کسب و کار در زمان تحقق و تمامی هزینه‌های یک کسب و کار در زمان تحمل باید شناسایی بشن. در واقع این فرض میگه، بذارید براتون یه مثال بزنم، میگه اگه یه مشتری بیاد و درخواست فاکتور فروش کنه با موعد و شرایط پرداخت 3 ماهه، ما اون فاکتور فروش رو که بهش بدیم و بعد از فاکتور فروش کالا رو هم بهش تحویل بدیم، درآمد ما تحقق یافته. حالا کاری نداره به این که اون مشتریه میخواد 3 ماه دیگه پولشو بده یا میخواد ماه به ماه پولشو بده یا اصلا شاید پولشو هیچ وقت به ما نده. در فرض تعهدی ما باید اون درآمد رو در سیستم شناسایی کنیم و کاری نداشته باشیم که اون درآمد وصول شده یا نه. و این فرض در حسابداریه، یه مبنا در حسابداریه که ما وقتی مشتری میاد و پولی میاد کالایی از ما دریافت میکنه بدون اینکه پولی بده، این درآمد رو باید شناسایی بکنیم. بچه‌ها برعکسش هم اتفاق میفته. یه موقع تامین کننده‌ای میاد و مثلا یه خدماتی رو به ما میده و این خدمات رو ما تسویه نمی‌کنیم، به صورت نسیه خدمات رو ازش میگیریم. در نهایت به ما یه فاکتور میده و خدمات رو میاد انجام میده. مثلا میاد یه لوله کشی انجام میده، میاد حالا مثلا اصلا یه سرویس سیستم بوده، سرویس دوره‌ای آسانسور بوده، هر چی که بوده انجامش داده و در نهایت ما این هزینه ها رو در سیستم باید شناسایی کنیم. کاری به وصولش یا پرداختش، کاری به اون دریافتش اینا هیچی نداشته باشیم. فرض تعهدی به ما میگه رویداد مربوط به خرید یا رویداد مربوط به فروش، حالا چه کالا باشه چه خدمات باشه، با رویداد وصول 2 تا موضوع مجزا هستن و اگه ما فروشی انجام میدیم و کالا رو تحویل مشتری میدیم، در واقع فروشه انجام شده، رویداد فروش انجام شده که درست هم هست، یعنی ما فروشمون رو انجام دادیم. حالا بعداً اون میخواد بیاد پولشو بده نده یا طبق یه توافقی این کار انجام بده، دیگه میشه اتفاقات و رویدادهای بعد از اون که شناسایی میشه. فرض تعهدی یه سری مزایا هم داره مثل بقیه فرضا. خب این فرض هم الکی به وجود نیومده، یه سری مزایا داره که الان براتون دونه دونه میخونم. یکی میگه شفافیت بیشتر در گزارشات و عملکرد مجموعه، که درست هم میگه. ما زمانی که خب شفافیت بیشتر یعنی چی؟ یعنی که اگه مثلا این فرض تعهدی نبود و زمانی که پولو میگرفتیم درآمدو میزدیم، شاید خیلی موقع‌ها مشتری مثلا یه کالایی رو میگرفت ولی پولی نمیداد و هیچ ثبتی تو سیستم انجام نمیشد. یعنی ما درآمد رو شناسایی نمی‌کردیم، از طرفی طلبمون هم شناسایی نمی‌کردیم، یا حتی اگه اونم شناسایی می‌کردیم به هر حال یه بخشی از اون سیستم ناقص بود. بچه‌ها یه چیزی بگم، فرض تعهدی این نیست که ما حتما باید کالامون رو بدیم و پولی نگیریم. فرض تعهدی میگه اگه این اتفاق افتاد ما چجوری ثبتش کنیم. اگر نه که خیلی شرکت‌ها خب میگن اول مثلا پولو بزن بعد کالا رو بفرستیم و این اتفاق غلطی نیست. ولی فرض تعهدی میگه در زمانی که شما با توافق مثلا مشتریتون، با توافق تامین کنندتون پولی رو خواستید با موعد مثلا 3 ماه 2 ماه 1 ماه بدین، باید اول درآمدش رو تو اون موعد خودش شناسایی کنید، بعدن حالا دریافت و پرداختش هم بزنید و این شفافیت بیشتری میاره، چون همه چی سر جای خودش ثبت شده و به درستی ثبت شده. هم رویدادهای درآمدی در روز مخصوص خودش که کالا مثلا تحویل داده شده ثبت شده، هم رویداد دریافت پول اومده جای خودی ثبت شده. حالا اینا رو ما یعنی این فرض تعهدی و من خیلی بیشتر توی فصل مربوط به حسابداری و فروش بهش میپردازم، نگران نباشید. اینجا فقط میخوام یه اشاره بکنیم و بیشتر اون عمق قضیه رو ببینیم. حالا عملیاتی بودنش رو میایم بعدن نگاه میکنیم بهش. مزایای دیگه اش این چرا برعکس رفت.
مزایای دیگه اش میگه مشخص شدن میزان درآمدهای وصول نشده. خب خیلی ساده است. ما وقتی درآمدا رو اول شناسایی کنیم و کاری به وصولش نداشته باشیم، در نهایت میایم یه گزارش از سیستم میگیریم، درآمدایی که دریافت شده و درآمدی که دریافت نشده رو جدا میتونه به ما بده. دسترسی به اطلاعات کاملتر هزینه ها و درآمدها، شناسایی و وصول. خب اینم باز هی داره تکرار میکنه که اینم اتفاق میفته. گزارشگیری از هزینه و درآمدها در هر دوره و ارزیابی آن. خب ما تو هر دوره میتونیم درآمدها و هزینه هامون رو در همون دوره‌ای که اتفاق افتاده گزارش بگیریم و این خیلی خوبه. اینکه میگم تو همون دوره، مثلا ببینید اگه ما فرض تعهدی نبود، فرضاً یه کالایی رو به این نفر میفروختیم و ثبتشو چون پولشو 6 ماه دیگه میداد 6 ماه دیگه میزدیم، در واقع فروش ما 6 ماه دیگه ثبت میشد، در صورتی که اون فروش مربوط مثلا به برج 1 بود، برج 1 اون سال، و ما 6 ماه دیگه ثبتش کردیم، تو جای خودش ثبت نشده و گزارشگیری‌ها یه ذره جابجاه، ما نمیدونیم تو هر ماه دقیقاً چقدر فروختیم و باز این فرض تعهدی به این موضوع کمک میکنه. امکان ارزیابی و مقایسه عملکرد سازمان در دوره‌های مختلف. این دقیقاً همون تاکید کننده فرض بالایی که میتونیم خب دوره‌های مختلف ما گزارشگیری‌های مختلفی داشته باشیم و هر چیزی رو جای خودش گزارشگیری کنیم. محاسبه دقیق‌تر بهای تمام شده کالا و پروژه ها. خب اینم باز ببینید وقتی ما هزینه ها رو زمانی که اتفاق میافتن بزنیم، هزینه ها حالا میتونه یه سری هزینه عمومی باشه، یه سری هزینه ها مربوط به کالا یا پروژه باشه. خیلی دقیق تر میتونیم بگیم این پروژه مثلا در ماه فروردین برای من چقدر هزینه داشت، در ماه اردیبهشت چقدر هزینه داشت، و باز همه چیز به جای خود ثبت شدن کمک میکنه که یک کالا مثلا چقدر برای من هزینه‌اش تموم شد، یه پروژه چقدر تموم شد، خیلی گزارش‌های دقیق‌تر میتونیم بگیریم. در کنار یه سری مزایا، معایب هم داره. شاید باورتون نشه ولی مبنای تعهدی معایب هم داره. یکی از معایبش اینه که یه ذره پیچیده تره نسبت به مبنای نقدی. چرا پیچیده تره؟ چون ببین تعداد رویدادهای بیشتری داره ثبت میشه. تو مبنای تعهدی ما اول یه بار میایم فروش میزنیم، یه بار دریافت میزنیم، ولی تو مبنای مثلا نقدی که مقابل تعهدیه، ما همون موقعی که پولو گرفتیم میایم ثبت میکنیم، یه بار ثبت میکنیم. ثبت زیاد باعث میشه که انرژی واحد مالی بیشتر مصرف بشه. اگه مثلا یه کاری با یه نفر فول تایم هندل میشد، شاید دیگه با فرض تعهدی با یه نفر هندل نشه. البته که اونجوری هم نیست، ولی به هر حال پیچیده تره. این پیچیدگیه، اینم اصلاح کنم همینجا بهتون بگم، مربوط به قبلنه. یعنی قبلا که نرم افزارهای حسابداری نبودن، خب این یه ذره پیچیده تر بود کار کردن باش، ولی الان که نرم افزارها اومدن، اصلا خود به خود الان سیستما همه تقریبا تعهدی شده و نرم افزار داره اکثر کارا رو انجام میده. یعنی شما فردا نگید که توی ویدیوی حساب توی دیدم که این پیچیده تره، نیروی بیشتری میخواد، هزینه بیشتری میخواد، بریم سراغ مبنای نقدی. نه، الان دیگه بحث نرم افزار اومده وسط. نرم افزارهای حسابداری این موارد رو هندل میکنن، شما با خیال راحت از مبنای تعهدی استفاده کنید. پرداخت مالیات بابت درآمدهای وصول نشده در دوره جاری. بریم مثلا ما 3 ماهه آخر سال یه فروشی رو انجام میدیم، درآمدش هم همون 3 ماهه آخر سال ثبت میکنیم. مثلا با آخر سال که میرسه و اظهارنامه رو میخوایم بدیم، البته اظهارنامه مثلا تو برج 4 ولی کاری نداریم، میخوام بگم که ممکنه بابت یه درآمدی که هنوز پولش رو دریافت نکردیم مجبور بشیم مالیاتش رو بدیم، چون درآمدش رو شناسایی کردیم و مالیاتش هم طبق درآمدا باید بدیم. طبق دریافتمون ما هیچ وقت مالیات نمیدیم و ممکنه اصلا طرف تو دوره بعدی پولش رو نده. البته که اون موقعی که پولش رو نده میتونیم بیاریمش تو حساب هزینه هامون و دوباره از مالیات سال بعدمون کم بشه، ولی به هر حال مالیات رو یه ذره جلوتر دادیم. این هم میشه جزء معایبش. معایب دیگه ای نداره، همین دوتا بود که به ذهنم رسید که باهاتون در میون بذارم. یه سری سوالات متداولم با هم بریم، شاید سوالی باشه که شما نیاز باشه بدونید. سوال اول میگه با توجه به پیچیده تر بودن اجرای مبنای تعهدی، آیا کسب و کارهای کوچکتر از مبنای دیگری در حسابداری استفاده میکنند؟ که فکر کنم اینو من بهتون گفتم. درست است که اجرای مبنای تعهدی دارای پیچیدگی بیشتری، اما این موضوع بیشتر در گذشته بوده و در زمان نبود نرم افزارهای حسابداری صدق می‌کرده. امروزه با کمک نرم افزارهای حسابداری حتی کسب و کارهای کوچک نیز با پیچیدگی کمتر طبق مبنای تعهدی پیش میرن، که تو پرانتز هم گفته نوع نرم افزار مهمه. منظوری که اون نرم افزار خب به هر حال
هر چی رابط کاربری بهتری داشته باشه شما راحت‌تر کار می‌کنید، زمان کمتری ازتون میگیره و اینو من دیگه تونتون خوندم چون بهتون جوابشو قبلا داده بودم. با توجه به پیچیده‌تر بودن اینکه به قبل رفتیم، به غیر از مبنای تعهدی ما مبناهای دیگری داریم یا نه؟ خب یه دونه تو ویدیو که بودیم براتون گفتم مبنای نقدی که روبروی تعهدی قرار میگیره، ولی بله ما مبناهای دیگه‌ای هم داریم، مبنای نیمه تعهدی، مبنای تعهدی تعدیل شده، نقدی تعدیل شده و مبنای نقدی که اینا رو من توی فصل مربوط به حسابداری فروش بهتون میگم. الان خیلی به دردتون نمیخوره و تو این مقطع فعلا ما می‌خواستیم فرض تعهدی رو یاد بگیریم. حالا تو فصل‌های بعدی، ویدیوهای بعدی به این موارد هم میرسیم، هرچند که الان دیگه 90% 95% شرکت‌ها میرن روی فرض تعهدی و کاری با نیمه تعهدی و تعدیل شده و نشده و این داستانا ندارن، مگه اینکه حالا سیاست اون شرکت جوری باشه که بخواد این مدلی رفتار انجام بده. بچه‌ها فرض مربوط به تعهدی هم تموم شد. خیلی چیز سنگینی نبود، خیلی فرض سختی نبود دونستنش، ولی من باز سعی کردم که جزئیات رو براتون خیلی کامل عنوان کنم. در قسمت قبلی ما فرض واحد اندازه‌گیری رو داشتیم، اگه ندیدید میتونید برگردین تماشا کنین. در قسمت بعدی هم فرض تداوم فعالیت رو داریم که فرض جالبیه. پیشنهاد میکنم ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. بچه‌ها اگه از ویدیوها خوشتون اومد ممنونتون میشم. کانال یوتیوب حساب تیوب رو سابسکرایب کنید، اینستاگرام، گروه تلگرام، خوشحال میشیم که عضو بشید. ویدیوهای جدید اول تو کانال قرار میگیره، تو سایت قابل مشاهده هستش، تو اینستاگرام و گروه تلگرام هم میتونید تماشا کنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو